طی کوچه توی این شب‌های خاموش، من کجام توی سر تو، منم از یادت فراموش. توی شهری مثل شیراز، همه سرمست و غزل خون، من شدم خاک و کلوخ و تشنه مثل رود کارون. درد من از بی کسی نیست، توی عمر توی شبام می شدی مثل یه سیگار، من شدم راضی به این کار. حسرت و حرف حسابو میذارم زیر قدم ها، ولی درد عشق عاشق میشه میخ توی پا. من اسیرم توی عشقت، میشمارم روز و شبم رو، تو به حال من میخندی، میگی اینجاست راه در رو. من کجا برم که فکرت از همه دنیا بسم نیست؟ تو چجوری منو میخوای که توی دنیا تصویر نیست؟ این یه حرف ساده بود اما همه دنیام درگیره. یه شب تو فکر آزادی همه دنیای من میره. یه قطعه قبر سمت ما، یه شاخ گل روی سنگش، یه ابر تیره و تاریک میشه معنای این دردش. نوشته روی سنگ من همه دنیام درگیره، منم یک عاشق رسوا، خدا حقم رو میگیره. لعنت به این عشق و لعنت به این بودن، لعنت به این رفتن، لعنت به تو ای زن. ای بیادب شاعر مفلوک بی درمان، ای از زمین خورده در قحطی پستان، ای عاشق بی سر در مه فرو رفته، ای عشق طغیانگر از اصل خود رفته. مهتاب در قصه ای شاه زیبایی، ای خسته از هر من بانوی رسوایی. ای من کجا رفتی ای صاحب خانه، قلب و سر من کو بانوی فرزانه. حرف و حدیثی نیست بعد از جدایی ها، راهی به جز توف نیست رو عشق و عاشق ها. بی معرفت بودی بانوی زیبایی، عشق و نفهمیدی
دریای طوفانی. فاسر شدی یک جا، یک جنگ خونین شد. در قلعه زیبا امر تو اجرا شد. مثل خود صباح در قلعه با قوس، یک وعده خالی از یک جهان فردوس. من دیگه کی باشم؟ رهبر بر این دنیا. اسمی شدم قبلت، دنبال قبلنها. حال من اسیرم با یک عاقل فاسر. هرچی بگی حکمه، من مخلص و ناصر. درد جهان در من، حلال مشکل تو. ای کاش می‌مردم در این جهان بی تو. کس کردم من اینجا در گوشه محراب، از یک طرف سیلی، از یک طرف سهراب. کنج این محرابم و غرق سکوت. السلام علیک یا خداوند علموت. در محفل این خانه در گیر شراب هستم. این بر همه میگویم، یک عمر دهان بستم. ای گوش کنید مردم، من شاعرم و عاشق. پاره بکنم پرده، اون برکه و من قایق. هرچی که منم از اوست، این حال من مسته. گوشش نکنید اصلا، اون میگه که این پسته. من خار شدم اینجا، او هر دفعه جستم ما. این دار مکافات است، بنشین منخج با ما. شعرم که به دست تو، حالم که به دست تو. ارباب همه عالم، جانم که به دست تو. خورشید همه دنیا، ای حرف پس از اما. ای حال خوش یوسف، ای وسوسه مانا. ای بودن بعد از نیست، ای صاحب زیبایی. ای خالق این قصه، ای بخت و خوش بالی. سرمای جهان از من، خورشید جهان از تو. ای شمس دهان بسته، ای مولوی خسته. پرواز کبوترها، ای از تو همه رؤیا. ای جان جهان من، ای مالک این میهن. من در تب تو رفتم، همسایه گور من. بیدار شدم این بار از این خواب طولانی. زبانم شد یه تیکه سنگ از این احساس طوفانی. کجای زندگی هستی که در هر لحظه لرزانی؟ شدی یک زلزله در من، تن من را بلرزانی. تمام جنیان با تو همه در رقص می آیند. تمام روح این عالم به فرمانت به خط آیند. لباس سبز می پوشی، همه با سبزه می آیند. لباس رنگ شبداری، همه با تو عزادارند. ببین من در چه حالم پس، شدم خار و بیابانگرد. به عشقت جنیان با من شدن تحریض و اغواگر. یه بویی از تو می آید که گلها رو پلاسیده. همه گلها به شرم از تو شدن گلهای پوسیده. چه سودایی به سر داری، چه جادویی به تن داری. چه وردی بر زبان داری، چه راهی پیش پا داری. مرا درگیر میبینی؟ بیا با شمع مردانه به آن موهای تو سوگند که شیطان در پی کاره. از اون وقتی که تو رفتی همه خورشید تاریکه. یه شب دنیا تو یخبندان بدونت میشه صد تیکه. یه شهر و من همه در جا به سمت خط و مرز رفتیم. شهامت با شهادت همزمان سمت تو میرفتیم. تمام این جهان قصه یه لحظه با تو معنی شد.
تمام حال من هر روز به عشقت غرق در خون شد. یه عمر در طلب هستم، یه عمری بی تو من مستم. نباید این چنین باشد، خودم مقتول خود هستم.